یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. تاجری بود که یک زن داشت. اونا 13 عید رفتن به 13 به در. تو راه برگشت که می اومدن رو به خونه، هوا طوفان شد به اندازه‌ای که چشمو نمیدید. مادر بچه‌شو گم کرد، زن شوهرشو گم کرد، خواهر برادرشو گم کرد و مرد تاجرم زنش رو گم کرد. وقتی مرد تاجر به خونه رسید، زنش هنوز نیومده بود. نوکرش رو فرستاد دنبال زن. نوکر هر چه گشت زن را پیدا نکرد، اما چند بچه را که پدر و مادر خودشونو گم کرده بودند و گریه می‌کردند پیدا کرد و به خانه تاجر آورد. مرد تاجر گفت فردا بچه‌ها را به خانه‌هایشان میرسانیم. هرچه منتظر زن شدن پیدایش نشد. اما بشنوید از زن. وقتی شوهرش را گم کرد در بیابان نشست تا طوفان تمام شد. بعد به شهر آمد. راه خانه را گم کرد و گریان و نالان در کوچه و بازار راه میرفت. داروغه او را دید و علت گریه‌اش را پرسید. زن ماجرا را گفت. داروغه گفت امشب بیا به خانه من تا فردا تو را به شوهرت برسانم. از آنجایی که اسم داروغه بد در رفته بود، زن می‌ترسید به خانه او برود و اصرار می‌کرد که همان شب پیش شوهرش برود. داروغه گفت من رحمم آمده که به تو میگویم به خانه‌ام بیایی، وگرنه باید حبست کنم. زن ناچار قبول کرد. او شنیده بود که داروغه هر شب 20 فاحشه، 20 بچه خوشگل و 20 کپ شراب به خانه‌اش میبرد و از این میترسید که مبادا داروغه به او دست درازی کند. وقتی وارد خانه داروغه شد، اتاق بزرگی را دید که 20 زن در آنجا بودند. دور حیاط هم 100 تا اتاق کوچک دید. نیمه‌های شب داروغه به خانه آمد و گفت شام بدهید. به همه شام دادند. بعد دستور داد کپه‌های شراب را بیاورند و در چاه حیاط بریزند و بعد هر کدام از زنها را داخل اتاقی کرد. کلفت خود را صدا زد و به او گفت پیش زن تاجر بخوابد تا او نترسد. داروغه شامش را خورد و از خانه بیرون رفت. زن تاجر از کلفت داروغه پرسجو کرد. کلفت گفت این اخلاق داروغه است که هر شب 20 تا فاحشه، 20 تا بچه خوشگل و 20 تا کپ شراب به خانه می آورد. شراب‌ها را در چاه می ریزد، زنها و بچه‌ها را صبح بیرون می کند. با آنها پول هم می دهد و هر شب کارش همین است. نه به زنها نگاه می کند و نه به بچه‌ها. صبح داروغه آمد و در اتاقها را باز کرد و صبحانه بچه‌ها و زنها را داد و گفت بروید. بعد آمد سراغ زن تاجر و او را برد به خانه شوهرش و بعد هم رفت دنبال کارش. مرد تاجر که فهمید زن دیشب خانه داروغه بوده است، به او گفت زنی که شب خانه داروغه بخوابد به درد من نمیخورد. او را برد و طلاق داد. زن گریه و زاری میکرد و در بازار راه میرفت که داروغه او را دید و شناخت. زن ماجرا را برای او تعریف کرد. داروغه گفت تو برو به خانه یکی از آشنایانت تا من کاری کنم که مرد خودش بیاید دنبالت. زن رفت خانه همسایه‌اش که با او دوست بود. از آن طرف داروغه رفت و زنی را پیدا کرد. به او پولی داد تا به حجره مرد تاجر برود و با او شوخی کند. هر وقت تاجر هم با او شوخی کرد، داد و بیداد کند و فریاد بزند. زن چنان کرد. وقتی فریاد زن بلند شد، داروغه خود را به آنجا رساند و مرد تاجر را به حبس برد. اتاق محبس در خانه داروغه بود. تاجر عصر که شد دید که فاحشه ها شروع کردند و آمدند و بعد هم بچه خوشگل ها آمدند و پشت سرشان هم کپه های شراب را آوردند. همه آن چیزهایی را که زن تاجر دیده بود تاجر هم دید. 3 شب تاجر در قبر بود و هر 3 شب دید شراب ها به چاه ریخته شد و کسی هم دست به زن و بچه ها نزد. روز 4 داروغه آمد تا تاجر را آزاد کند. تاجر گفت تا من علت این کارهای تو را نفهمم از اینجا نمیروم. داروغه گفت من این کارها را میکنم تا 20 رخت خواب زنا کمتر شود، 20 عمل لواط کمتر شود و 20 کپ شراب کمتر خورده شود. من همیشه کارم این است، با اینکه میدانم اسمم در میان مردم بد در رفته. تاجر آمد به منزل و از طلاق دادن زن خود پشیمان شده بود و فهمید که اسم داروغه بی جهت بد در رفته. گشت و زن خود را پیدا کرد و بار دیگر او را به عقد درآورد و از آن بعد با خوبی و خوشی کنار هم زندگی کردند.